تیتر اول امشب به عنوان قاضی باید تشویق هم بشوم. واکنش رئیسی به اتهام جنایت علیه بشریت در اعدام‌های 67 در اولین کنفرانس خبریش بعد از پیروزی. ثروت و اختیارات رئیس جمهوری ایران زیر ذره‌بین. در تقسیم قدرت با رهبر سهم رئیسی چقدر است؟ و نیکول پاشینیان پیروز انتخابات ارمنستان اعلام شد. مخالفان مدعیان تقلب شده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. ابراهیم رئیسی در اولین نشست خبری بعد از انتخابات در پاسخ به سوال خبرنگار الجزیره انگلیسی در مورد نقشش در اعدام‌های سال 67 و تحریم‌های حقوق بشری علیهش گفته به عنوان قاضی باید تشویق هم بشه. اگرچه مترجم سوال رو به طور کامل ترجمه نکرد و تغییراتی در اون داد. تحریم‌های علیه شما وجود داره. سازمان‌های حقوق بشری میگن هزاران نفر در زمانی که شما عضو کمیته ناظر بر اعدام‌ها بودید در سال 1988 اعدام شدند. روزی که شما انتخاب شدید سازمان عفو بین‌الملل گفت شما باید برای جرایم علیه بشریت تحت تعقیب قرار بگیرید. جناب آقای رئیسی، تحریم‌هایی علیه جناب عالی وجود دارد و همینطور اتهاماتی علیه شما از سوی برخی سازمان‌های حقوق بشری مطرح است. اخیراً سازمان عفو بین‌الملل اتهاماتی رو وارد کردند در خصوص نقش شما در برخی از اعدام‌ها. همطور که شنیدید مترجم اعدام‌های سال 88 میلادی یا سال 67 شمسی رو فقط برخی اعدام‌ها ترجمه کرد. رئیسی در مورد سیاست خارجه، روابط منطقه‌ای برجام، مذاکرات هسته‌ای و موارد دیگر هم صحبت کرد. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران در مورد اولین کنفرانس مطبوعاتی ابراهیم رئیسی و خبرهای دیگر صحبت می‌کنیم. پیش از همه اینجا در استودیو علی شیرازی همکارم به ما پیوسته تا در مورد اولین کنفرانس مطبوعاتی ابراهیم رئیسی صحبت بکنیم. این ترجمه نکردن در ایران هم داستانیه واقعا. خب داستانیه، ولی خب دیدین که اولین سوال خبرنگاران خارجی قاعدتاً همین سوال خواهد بود که شما با اون جنایاتی که در دهه 60 و در امتداد اون در آبان 98 انجام دادید و تحریم هایی که علیه شما بحث شده میخواید چیکار کنید؟ آقای رئیسی مطلقاً به این سوال جواب نداد و سعی کرد ازش بگذره و تنها پاسخی که داد گفت من باید به عنوان قاضی تشویق هم میشدم. اینکه در کجای دنیا رسم هست که کسی رو به خاطر آدم کشتن تشویق کنن چیز عجیب غریبیه. ضمن اینکه خب معمولا رؤسای جمهور تا اولین کنفرانس مطبوعاتیشون میان از توانایی‌هاشون، از در واقع مدیریت اجراییشون، برنامه‌هاشون که چه راهکاری برای حل مشکلات دارن حرف میزنن. اما آقای رئیسی نه تنها هیچ برنامه‌ای ارائه نکرد، هیچ راهکاری نداد، فقط افتخار کرد به اینکه قاضی بوده که هزاران نفر رو دستور اعدام و قتلشون رو صادر کرد. یه بخشی که طبیعتاً به خصوص برای خبرنگاران خارجی خیلی جلب توجه میکنه اینه که بعد از روی کار آمدن رئیسی رابطه ایران و آمریکا و این مذاکرات هسته‌ای به کجا میرسه؟ خب در رابطه با آمریکا که یک خیر گفت و بسنده کرد. یعنی وقتی خبرنگار ازش پرسید که آیا با بایدن صحبت می‌کنی یا نه گفت خیر. اما در مورد تیم مذاکرات در واقع یک بازی دو پهلو رو شروع کردن. یعنی آقای ظریف چند روز پیش گفت ما قبل از اینکه دولت رو تحویل بدیم به توافق دست پیدا می‌کنیم، توافق رو امضا می‌کنیم و تحویل دولت بعدی میدیم. آقای رئیسی تلویحاً غرب رو تهدید کرد که این تیم مذاکره کننده فعلا هست اما عوض میشه. یعنی که اگر با اینا به توافق رسیدین، اگر نرسیدین یکی مثل جلیلی میاد سر کار، اون وقت مطلقاً نمیتونیم باش کنار بیایم و در واقع گفتش که آمریکا باید تحریم ها رو همه رو برداره، ما راستی آزمایی کنیم، ما هم که سر جای خودمون بودیم اون تعهداتی که داشتیم رو انجام بدیم. اجازه بده یه بخششو بشنویم. سیاست خارجی دولت ما از برجام شروع نمی شود، به برجام هم محدود نخواهد شد. هر مذاکره‌ای که منافع ملی در او تضمین شود، این مذاکره حتما مورد حمایت خواهد بود. اما ما وضعیت اقتصادی و شرایط مردم را به این مذاکرات گره نخواهیم زد و اجازه نخواهیم داد به نحوی مذاکره برای مذاکره باشد. شما حاضر به ملاقات با رئیس جمهور آمریکا هستین برای رفع مشکلاتی که بین دو کشور است؟ خیر.
جواب کوتاه مختصر مفید. آره، ولی خب این فقط در مورد در واقع مذاکرات برجام و مذاکرات با آمریکا بود. بخشی هم در مورد سیاست منطقه‌ای دولتش حرف زد. می‌خوایم اونم ببینیم. حتما. نسبت به کشور عربستان هم بازگشایی سفارتخانه‌ها بین دو کشور هیچ مانعی از طرف جمهوری اسلامی نیست. این سیاست رو قبلا هم اعلام کردیم، الان هم تأکید می‌کنیم. کوتاه بگم بریم برگردیم حرف بزنیم. رو آنتنی بگو. داشتم در مورد این میگفتم که خب شما به عنوان رئیس دستگاه قضا چه کردید با کسانی که ریختن سفارت عربستان سعودی رو گرفتن؟ آیا محاکمهشون کردید؟ آیا اطلاع دادید که اصلا این گروه کی بودن؟ چرا ریختن سفارت عربستان رو گرفتن؟ این در واقع خیلی هاشون منسوب بودن به گروهایی که الان تو ستاد آقای رئیسی دارن کار میکنن و بنابراین این که بگه حالا میریم سفارت رو باز میکنیم کار به این سادگی مطلقاً نخواهد بود. یه دعوت خیلی وسوسه کننده هم برای ما ایرانی‌های خارج از کشور داشت که با پولاتون برگردید، خیلی جای خوبی برای سرمایه‌گذاری. خب البته با شما کار نداره، با پولاتون کار داره. یعنی در واقع نشون داده که بیشتر از این که به فکر ایرانیان خارج از کشور باشه به فکر پولشون هستش. روحانی هم همچین چیزی قبلا گفته بود. روحانی سال 92 اصلا یک کمیته تشکیل داد که بیاین ایرانیان خارج از کشوری که میخوان برگردن ما تسهیل کنیم، این کمیته تسهیل کنه با سرمایه‌هاشون برگردن بیان. بریم این دو تا تیکه حرفشون رو بشنویم. سرمایه گذاری در کشور توسط ایرانیان خارج از کشور باید در اولویت قرار بگیره. ایرانی که در خارج از کشور درآمدی کسب کرده، بهترین مکان، امن‌ترین مکان برای او سرمایه گذاری در داخل ایران، سرزمین آبا و اجدادی او. آخه بعضیا فکر میکنن ایرانیان خارج از کشور برای کشور تهدیدن، درست نمیاندیشن. ایرانیان خارج از کشور برای ما فرصتن، برای ما سرمایه بزرگ هستن. همه ایرانی‌ها باید احساس کنن اینجا خونهشونه. آدم که برای رفتن خونهش اجازه نمیخواد، آدم که برای رفتن خونهش نباید حول و هراسی داشته باشه. حول و هراسی نباید داشته باشیم. نه اصلا، چرا حول و هراس داشته باشه؟ میان اونجا میگیرن، اگر خودشون پول داشته باشن پولاشون میگن، اگر نه نگه میدارن. از مثلا مثل نازنین زاغری که نگه داشتن تا از بریتانیا پول تانکای چیفتن رو بگیرن، نگه میدارن، پول اونجوری میگیرن. یعنی در واقع هدف این هست که آدم‌ها رو پول کنن. به طور غیر رسمی بخوام بگم، یا سرمایه داری مثل بهافرید امیر خسروی که میگیرن اعدامت میکنن، یا مثل باقر سیامک و نمازی میگیرن زندانت میکنن، یا مثل نازنین زاغری نگرت میدارن یه پولی بگیرن تحویلت. یا مثل من و شما که هیچ کدومو نداریم. هیچ کدوم نداریم، ما نمیریم دیگه. ممنونم از علی شیرازی همکارم اینجا در استودیو با ما. خب 3 روز از 13مین انتخابات ریاست جمهوری در ایران گذشته، اما همچنان بحث درباره میزان مشارکت و البته آرای باطله در ایران ادامه داره. این نقشه کلی میزان مشارکت در انتخابات ریاست جمهوری در استان هاست. کمترین میزان مشارکت در استانهای فارس، تهران، کردستان، البرز، اصفهان و آذربایجان شرقی بوده. در استان البرز، یکی از جاهایی که در جریان اعتراضات آبان 98 بیشترین درگیری ها در اونجا رخ داده بود، میزان مشارکت فقط 42% بوده. در شهر کرج آرای باطله از آرای نامزدها پیشی گرفته و بعضی از کاربرها در فضای مجازی به شوخی میگن که کرج آرای باطلش باید رئیس جمهور بشه. اگر با انتخابات قبلی مقایسه کنیم، میزان مشارکت در این استان 37% کمتر شده. در تهران از هر 4 نفر فقط 1 نفر در انتخابات شرکت کرده. در انتخابات ریاست جمهوری قبلی مشارکت در پایتخت 63.7% بوده که حالا رسیده به 26%. رئیسی در استانهای ایلام و کوکیله ربوع رحمت کمترین رأی رو داشته و بیشترین رأی رو هم در استانهای خراسان رضوی و تهران. همتی در استان تهران فقط تونسته حدود 295,000 رأی رو از آن خودش بکنه، در حالی که میزان آرای باطله حدود 400,000 بوده. به عبارت دیگه رأی باطله از بقیه نامزدها پیشی گرفته. اما در زیر ذره بین امشب، اگر سال 76 خیلی ها از پیروزی خاتمی شاد شدن و سال 88 بسیاری از اعلام احمدی نژاد به عنوان برنده شوک شدن، تحریم گسترده انتخابات امسال و بیرون آمدن ابراهیم رئیسی از صندوق پدیده غیر قابل انتظاری نبود. کسی که تا 40 و چند روز دیگه دولت رو در دست میگیره، اما او چقدر ثروت و چقدر قدرت داره. امشب ریاست جمهوری رو در ایران زیر ذره بین میبریم.
ابراهیم رئیسی به عنوان رئیس دولت چقدر ثروت داره؟ بعضی میگن 80% پولهای مملکت در اختیار خامنه‌ای و فقط 20% سهم دولته. بعضی هم میگن که 80% دولت و 20% سهم بیت. این دعوای قدیمی در واقع همون تفاوت سهم در سفره انقلاب بین بیت رهبری و دولت هم هست. با بودجه شروع کنیم. کلید خزانه مملکت در دست رئیس جمهور. این عدد بودجه امسال نزدیک به 3 میلیون میلیارد تومان. زمانی بهزاد نبوی در مصاحبه گفته بود 60% ثروت کشور در دست 4 نهاد غیر دولتیه. منظورش ستاد اجرایی، آستان قدس، بنیاد مستضعفان و البته قرارگاه خاتم سپاه بود. واقعیت اینه که مشخص کردن ثروت دقیق بیت رهبری و دولت کار دشواریه، اما میشه گفت دولت در این سالها کوچکتر شده و در نبود بخش خصوصی توانمند واگذاری به نهادهای خاص انجام شده و این نهادها حالا به رکن مهمی از اقتصاد ایران تبدیل شدن. طی 16 سال اخیر مالکیت 1100 شرکت دولتی در جریان خصوصی سازی واگذار شده. میشه گفت از سال 1380 تا 1400 به قیمت امروز بیش از 274,000 میلیارد تومان از مالکیت دولت کاسته شده. چند تا مثال از مراکز مهم اقتصادی دولت بزنیم. اینی که الان روی دیوار میبینید شرکت سرمایه گذاری تامین اجتماعی. همونطور که میبینید همه نوع شرکتی توش میتونید پیدا کنید. تازه این بخشی از سازمان تامین اجتماعی، سازمانی که رئیسش رو رئیس جمهوری معین میکنه و هم بانک داره و هم پتروشیمی. وزارت صنعت، معدن و تجارت یا همون سمت هم از مراکز مهم اقتصادی برای دولت. ایدرو و ایمیدرو زیر نظر سمتن. مثلا ایدرو 30 تا شرکت رو به طور مستقیم اداره میکنه. ایران خودرو و سایپا یا مجتمع کشتی سازی از این نمونه است. خود ایران خودرو جداگانه 30 تا شرکت داره. اینی که حالا بعضیا میگن رئیس جمهور اختیار، چند ساله که از این حرفا گاهی کنار و گوشه زده میشه. رئیس جمهور اختیاراتی نداره، رئیس جمهور تدارکات چیست، رئیس جمهور 12% 15% چجوری هم محاسبه میکنن من نمیدونم، اختیارات داره. اینا همش خلاف واقع، یا از روی بی‌مسئولیتی گفته میشه یا از روی بی اطلاعی گفته میشه یا خدای نکرده غرض ورزی در کار هست. اینجوری نیست. اما اختیارات رئیس جمهوری چیه؟ نمیدونم. جریان قهر 11 روزه احمدی نژاد رو یادتونه یا نه؟ اکونومیست نوشته بود که حیدر مصلحی وزیر اطلاعات احمدی نژاد تلفن رحیم مشایی از یاران نزدیک او رو شنود می‌کرده. احمدی نژاد هم به مصلحی فشار میاره که استعفا بده. در واقع اخراجش میکنه. مصلحی استعفا میکنه، اما خامنه‌ای در نامه‌ای به مصلحی میگه برگرده سر کارش. احمدی نژاد هم قهر میکنه و گفته‌ها حاکی از اینه که رهبر جمهوری اسلامی به احمدی نژاد میگه یا همون شرایط رو قبول کنه یا خودش استعفا بده. حقیر هم بنا ندارم، طبق اصول بنا ندارم در کارهای دولت و اینها تصمیم‌های دولت وارد بشم. خب مسئولیت‌ها در قانون اساسی مشخص است، هر کس مسئولیتی داره مگر اونجایی که احساس کنم یک مصلحتی دارد تفویض می‌شود. مثل اینکه تو همین قضیه اخیر اینجوری بود. نزدیک به 36 اصل از اصول قانون اساسی به اختیارات و وظایف رئیس جمهور پرداخته. مثلا اصل 133 میگه وزرا توسط رئیس جمهور تعیین میشن، یا شورای عالی امنیت ملی که در مورد سیاست‌های دفاعی امنیتی زیر نظر رئیس جمهوره. طبق اصل 113 هم رئیس جمهور مسئول اجرای قانون اساسی و بعد از رهبر عالی‌ترین مقام و شخص اول اجرای کشوره. اما چرا خیلی‌ها رئیس جمهور رو در ایران تدارکاتچی میدونن؟ همین پس از رهبر بودن کار رو برای رئیس جمهورها سخت کرده. محمد خاتمی سال 81 2 لایحه به مجلس برد که به لوایح دوقلو معروفن. لایحه اول به دنبال افزایش اختیارات رئیس جمهور بود و لایحه دوم به دنبال قانون انتخابات. خاتمی گفته بود بدون رعایت روح این لوایح رئیس جمهور خیلی کاری نیست. لوایح دوقلو رو مجلس تصویب کرد اما شورای نگهبان وتوشون کرد. حتی خاتمی هم مثل احمدی نژاد تهدید کرده بود که اگر این لایحه‌ها تصویب نشن استعفا میکنه. لایحه‌ها چند بار رفتن و اومدن و بالاخره خاتمی نه تنها استعفا نکرد بلکه لوایح دوقلو رو پس گرفت. و اون اینکه رئیس جمهور جهت دهنده و خط دهنده به کل تشکیلات اداره کشوره.
رئیس جمهوری در ایران به شدت زیر سایه رهبره و رهبر جمهوری اسلامی به حکم قانون اساسی قدرت مطلقه را داره و تنها کسیه که میتونه هر وقت اراده کرد زیر میز بزنه. اما با اینکه جیب دولت در جریان خصوصی سازی ها کوچک شده، اما دولت هنوز اختیارات مدیریتی فراوانی داره. مثال خوب در این مورد بانک‌ها و خودروسازها هستند. دولت جمهوری اسلامی در بانک ملت حدود 11.2%، در بانک تجارت بالای 10%، در بانک صادرات 8.7% سهام داره، اما مدیران این بانک‌ها به دست دولت منصوب میشن. یا اینکه دولت تو ایران خودرو کمتر از 5% سهام رو در اختیار داره که از طریق سازمان گسترش مدیرعامل و عضو هیئت مدیره رو مشخص میکنه. دولت البته از طریق وزارت بهداشت صاحب زمین و تجهیزات بیشتر بیمارستان هاست و از طریق وزارت اقتصاد بخش قابل توجهی از گمرک و سازمان امور مالیاتی رو هم در اختیار و با حدود 2,500,000 نفر کارمند سرمایه اجتماعی فراوانی هم داره. رأی بنده با رأی یک پسر 16-17 ساله یک اندازه وزن داره، هیچ کم و زیاد نیست. طی این سالها ثروت دولت کم و کمتر شده، کاهشی که خواه ناخواه با کاهش قدرت سیاسی هم همراه بوده. حضور رئیسی هم یک گام دیگه و البته هموارتر جهت ریختن دارایی‌های دولت از طریق سازمان خصوصی سازی در جیب نهادهای خاص و بیت رهبریه. حالا برای حکومت فرصتی پیش اومده تا دولت رو برای همیشه از مفهوم سیاسی مدرن خالی و ایران رو هرچه بیشتر به طرف حکومت اسلامی نزدیک کنه. خبری فوری داریم از ایران، از یاسوج، مرکز استان کوکیله و بویراحمد. گزارش‌هایی در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده و تصاویر ویدئویی هم همراه با این گزارش‌ها منتشر شده که نشون میده درگیری‌هایی بین نیروهای امنیتی ایران و شماری از معترضان صورت گرفته. گزارش شده که حتی تیراندازی شده و عده‌ای زخمی و مجروح شدن. هنوز جزئیات تلفات احتمالی این درگیری مشخص نیست، اما گزارشی هستش که دقایق پیش منتشر شده درباره درگیری بین نیروهای امنیتی و معترضان در شهر یاسوج در استان کوکیله و بویراحمد. خبری دیگر، نیکول پاشینیان نخست وزیر ارمنستان امروز صبح گفت پیروز انتخابات پارلمانی زود هنگام این کشور شده. پاشینیان گفته مردم ارمنستان به او مأموریت دادن تا دوباره نخست وزیر بشه. این اولین انتخابات در ارمنستان بعد از جنگ 6 هفته‌ای بین این کشور و آذربایجان که در پایان اون ارمنستان بخشی از قلمرو و مناطق تحت کنترلش رو از دست داد. آندره سیمونیان، فعال مدنی از ایروان پایتخت ارمنستان با ماست. آقای سیمونیان، میدونم اعتراضایی در ارمنستان الان صورت گرفته در مورد اینکه در انتخابات تقلب شده. چقدر اینها جدی هست و واکنش دولت چه بوده؟ عرض سلام. در واقع فکر میکنم این اعتراضا به جایی نخواهد رسید، چون مونیتورینگ خیلی شدیدی میشد دیروز هنگام انتخابات، هم از طرف 3 حزبی که در مجلس بودن و هم از طرف International Monitoring Companies و هم از سوی هیئت انتخاباتی. و میخوام اضافه کنم که در اکثر مناطق انتخاباتی دوربین هایی بود که هر کسی میتونست حتی با اینترنت این دوربین ها رو چک کنه و اینکه تقلب هایی رخ داده کاملا اشتباه است. آقای سیمونیان، برای هم آذربایجان هم روسیه هم منطقه این انتخابات خیلی حساس بوده، برای اینکه سرنوشت این آتش بس در واقع ناپایداری که فعلا وجود داره بین آذربایجان و ارمنستان خیلی وابسته است به ادامه یا عدم ادامه زمامداری آقای پاشینیان. اینطور نیست؟ بله، چون این اگریمنتی که ساین شده در واقع با دست آقای پاشینیان ساین شده و فکر میکنم اگه خودشون بمونن و این کار رو ادامه بدن بهتره تا یه حزب کاملا جدیدی بیاد و این کار رو به عهده بگیره. ممنونم از شما. آندره سیمونیان، فعال مدنی از ایروان پایتخت ارمنستان با ما. خب، نتایج اولیه مرحله اول انتخابات منطقه‌ای در فرانسه حاکی از پیشتازی احزاب راستگرا و حزب جمهوری خواهان. حزب حاکم جمهوری به پیش امانوئل مکرون رئیس جمهوری فعلی فرانسه هم در جایگاه پنجم قرار گرفته. گفته شده میزان مشارکت در انتخابات منطقه‌ای مرحله اول فرانسه حدود 32% بوده. جلال ایجادی، استاد جامعه شناسی دانشگاه کنم در
پاریس از همین شهر با ماست. آقای ایجادی، این معنا و مفهومش برای امانوئل مکرون چه است؟ بله، همونطور که اشاره شما کردید در این انتخابات نسبت به دوره گذشته که حدود 50% افراد شرکت می‌کردند، این بار به میزان عدم شرکت به 67% رسیده و به این ترتیب هستش که برای بخشی از این انتخابات در واقع کناره‌گیری کردن. علت این رو شاید در ارتباط با هم محدود بودن فعالیت‌های سیاسی در این دوران کرونایی جستجو کرد و همین که به هر حال دوران بازگشایی شرایط اقتصادی است و سفرهای تابستانی و به این ترتیب رغبتی چندانی نشان ندادند. ولی به هر حال نتیجه این به هر حال رأیگیری از جمله در این هست که برخلاف نظرسنجی هایی که روزنامه‌ها و مؤسسات گوناگونی در ارتباط با جریان راست افراطی خانم لوپن مطرح کرده بودند، عملا فکر می‌کردند که از روی 13 منطقه خانم لوپن به 6 منطقه در رأس قرار بگیره. حال آنکه چنین نیست و این خود یک بیان این هستش که چه بسا در این دوران عملا فعالیت‌های تروریستی صورت نگرفته و علاوه بر این تبلیغات سیاسی اونچه که مورد توجه این حزب بوده در دستور کار نشریه‌ها و به هر حال رسانه‌ها قرار نگرفته. ممنونم از شما. برای رئیس جمهوری در فرانسه این معنادار هست به خاطر اینکه آیا این به این معنا خواهد بود که در لحظه انتخابات ریاست جمهوری در برابر آقای مکرون نخواهد بود. به این سرعت نمیشه چیزی رو گفت، ولی شانس جریان راست جمهوریگرا رو در جامعه افزایش میده و شاید بنابر گفته‌هایی که بسا جناح راست بتواند یک فیگور یا چهره برجسته‌ای رو از خودش در برابر آقای مکرون قرار بده. ممنونم از شما. جلال ایجادی، استاد جامعه شناسی از پاریس با ما. خبری فوری داریم. همونطور که دقایق پیشم بهتون گفتم، گزارش‌های از یاسوج مرکز استان کوکولیر و بویر احمد در ایران منتشر شده که حاکی از درگیری بین نیروهای امنیتی و شماری از معترضان هست. به نظر میاد که درگیری‌ها از نزدیکی فرمانداری یاسوج شروع شده و حالا به نقاط مختلف شهر کشیده شده. آنچه می‌بینید تصاویری هستش که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده. این تنها تصویر هم نیست، تصویرهای گسترده‌ای در شبکه‌های اجتماعی از حضور سنگین نیروهای امنیتی در نقاط مختلف یاسوج منتشر شده. گزارش شده که درگیری‌ها باعث تیراندازی هم شده در مناطقی و عده‌ای زخمی و مجروح شدن. تا اینجای کار ایران اینترنشنال نمیتونه در مورد مجروحان احتمالی گزارشی رو تایید یا تکذیب بکنه. اما در مورد موضوع متفاوت‌تر، امشب می‌خوایم شما رو ببریم به حدود نیم قرن پیش و از یک فیلم متفاوت در سینمای ایران بگیم. فیلمی که شاید خیلیاتون یا اسمش رو شنیدید یا خودش رو دیدید. از روز سه‌شنبه 21 خرداد 1353، یعنی درست 47 سال پیش، زیر پوست شب ساخته فریدون گله فقط در یک سینما، یعنی سینمای کاپری که مالک اون تهیه کننده فیلم هم بود، در مرکز تهران به نمایش درآمد. فیلمی که تماشاگران معمول فیلم‌های فارسی رو سردرگم کرد. زیر پوست شب داستان یک جوان دزد پایین شهری به اسم قاسم سیاهی که با یک زن توریست آمریکایی آشنا میشه و برای همبستر شدن با او به هر دری میزنه. گفته شده قرار بوده ترانه بوی گندم ساخته شهریار قنبری برای عنوان بندی آخر فیلم بیاد، ولی اون وقت به خاطر اینکه ترانه کمونیستی تلقی شده اداره ممیزی سینما مانع میشه. حالا که شما یعنی همون حالا که شما پرواز میشه من و تو پولی اتفاقا زیر پوست شب چند هفته قبل از نمایش عمومی در ششمین جشنواره فیلم سپاس با استقبال منتقدان روبرو میشه و جایزه بهترین موسیقی فیلم رو هم دریافت میکنه. موسیقی این فیلم هم در نوع خودش یک نوآوری در سینمای اون وقت ایران بوده. این چهارمین فیلم فریدون گله، کارگردان موج نو سینمای ایرانه که یکی از اولین فیلم‌های سینمای خیابانی با موضوعات اجتماعی در ایران بود، در کنار فیلم‌های مثل رضا موتوری، تنگنا و صبح روز چهارم. تهران گشاده رو مستقبل و دائما بیدار بود، با نایت کلاب های فراوان، دیسکوهای فراوان و مراکز تجمع زیاد. چهره عبوسی هم داشت در ارتباط با برخوردها و تضادها و فواصل و تبعیضات.
فریدون گله که ادبیات دراماتیک و بعد در نیویورک هنرهای دراماتیک خونده بود، با همین فیلم بین منتقدان سینمای اون موقع به محبوبیت رسید. 2 فیلم بعدی او، مهرگیاه و کندو، هم با استقبال روبرو شد. فریدون گله بعد از فیلم ماحصل برای تولید یک محصول مشترک به آمریکا رفت و با سر کار اومدن جمهوری اسلامی چند سالی در آمریکا موندگار شد و بالاخره سال 61 به ایران برگشت و از اون وقت چند فیلمنامه دیگر نوشت که به اسم دیگران تصویب شد، اما تا آخر عمر دیگه امکان فیلمسازی پیدا نکرد. زیر پوست شب تصویر عجیبی از تهران به بیننده میده، در حالی که شهر به خاطر جشن‌های 2500 سال آذین بندی شده. قاسم سیاه که نمونه تیپیک لومپن در دهه 50 خورشیدی، جایی برای خودش در این ظاهر مدرن نمیبینه. شما در هر مقامی از تفکر نگرشی اگر به وجوه جاری عمقی جامعه ایران میکردید، میدید که یه چیزی در حال شکل گرفتن است. حالا اون چیز رو سکوی سیاسی هر کدوم میخواستن به نفع خودتون ترجمه بکنن، ولی اون تغییر داشت به وجود میامد. امروز 31 خرداد 21 ژوئن طولانی ترین روز سال یا همون انقلاب تابستونیه. توی همچین روزی معمولاً هزاران نفر در استونهنج دور هم جمع میشن و با هم طلوع خورشید رو تماشا میکنن و شروع تابستون رو جشن میگیرن. با تصاویری از امروز در استونهنج میرسیم به پایان تیتر اول امشب.